سلام به همه شما فارس زبانان عزیز. سلام به همه شما مدیران و رهبران تحول آفرین. شما ساعتها وقت صرف کردید، بودجه 2026 تون با دقت چیندین، پروژه های ای آی رو تعریف کردید و توی سیستم اوکی آرتون رو اومدید توی سازمانتون مستقر کردید. اما تو مرحله اجرا پروژه شما با یه دیوار نامرئی برخورد میکنه. مقاومت در برابر تغییر. Resistance to change. این یه تغییر یا یه تجربه تلخ برای هر رهبریه. شما بهترین استراتژی رو دارید اما تیم اجرایی اون رو پس میزنه، به کندی پیش میره یا با ذهنیت‌های سنتی اون رو به شکست میکشه. دلیل این مقاومت چیه؟ مدیرها اغلب فکر میکنن مقاومت ناشی از لجبازی یا تنبلیه، اما حقیقت اینه که مقاومت یه پاسخ طبیعی و روانشناختی به تهدیده. تهدید از دست دادن کنترل، تهدید عدم قطعیت و تهدید از دست دادن جایگاه. توی ویدیوی امروز ما از زاویه علوم رفتاری به این مشکل قراره نگاه بکنیم. 5 تا راهکار مدیریتی رو بهتون معرفی میکنم که به شما کمک میکنه به جای مبارزه با مقاومت اون رو بیاد مدیریتش بکنیم و ذهنیت‌های سنتی رو با موفقیت به سمت استراتژی‌های نوین همراه کنید. خیلی خوشحالم که این فرصت امروز هم در اختیار من قرار گرفت تا بتونم خدمت شما باشم. همراه محمود بیز در یوتیوب تا انتهای این ویدیو باشید. قبل از هر چیز باید بفهمیم که مقاومت از کجا میاد. یه مدل روانشناختی که خیلی هم رایجه به نام منحنی تغییر نشون میده که افراد در مواجهه با یه تغییر بزرگ معمولاً از این مرحله عبور میکنن. اولین کاری که انجام میشه شوک و انکاره. این طرح جدید دیگه برای ما کار نمیکنه. دومی چیه؟ خشم و مقاومته. میگه اینها فقط کاغذ بازی های مدیریتیه. بحث سوم بحث کاوش و پذیرشه. شاید بتونیم این بخش رو امتحان بکنیم. و بحث چهارم بحث تعهده. من برای موفقیت این پروژه تلاش میکنم. به عنوان یه رهبر هدف شما اینه که تیم رو با کمترین استکاک از مرحله انکار و خشم به مرحله کاوش و تعهد ببرید. عوامل اصلی مقاومت 3-4 تا بیشتر نیستن. یکی از دست دادن کنترله. احساس میکنن که فرآیندهای قدیمی که توی اون متخصص بودن بی‌اعتبار شده. دومی ناروشن بودن آینده است. نمیدونن آیا تو ساختار جدید شغل یا جایگاه اونا حفظ میشه یا حفظ نمیشه. و بحث سوم که میشه آخری عدم اعتماد به رهبریه. قبلا تغییرات ناموفقی رو تجربه کردن. همه اینا رو کنار هم دیگه بچینید تا متوجه بشید که تمرکز ما روی عوامل روانشناختی و مدل منحنی تغییر چه تغییری میتونه توی بیزینسمون ایجاد بکنه. میخوام چند تا راهکار عملی برای پیاده سازی استراتژی‌های تحول بهتون بدم. اولین شفاف سازی چرایی تغییر. شما باید بیش از حد لازم درباره دلیل ریشه‌ای این تغییر بیاد صحبت بکنید. فقط ابزار جدید مثلا پیاده سازی ابزارهای ای آی رو معرفی نکنید. توضیح بدید که اگه این تغییر رو نپذیریم چه خطری سازمان ما رو ممکنه تهدید بکنه. ممکنه از دست بدیمش، ترس از دست دادن. و این تغییر چه فرصت‌های بزرگی رو برای آینده شغلی تک تک افراد ایجاد میکنه. یعنی یه جور انگیزه براشون ایجاد بکنید. بحث دوم بحث درگیر سازی به جای ابلاغ کردنه. یکی از قوی ترین راهکارها برای شکست مقاومت اینه که به جای ابلاغ تغییر تیم‌های کلیدی و نماینده‌های افراد مقاوم توی مرحله طراحی تغییر بیاد درگیرشون بکنید. اگه یه نفر خودش بخشی از این راه حل باشه هرگز باهاش مخالفتی نمیکنه. مثلا توی پیاده سازی سیستم‌های جدید یا اون سیستم جدیدی که میخواد خلق بکنید از تیم‌های سنتی بخواد که نکات فنی رو یا اون چالش‌های عملیاتی و طرح رو بیان بررسی بکنن و نظرشون رو به شما بدن.
بحث دوم بحث اثر دستاوردهای کوچیک و سریعه. هیچ چیز به اندازه یه پیروزی کوچیک و سریع نمیتونه مقاومت رو از بین ببره. طرحهای بزرگ یا اون طرحهای بزرگ کاری که دارید انجام میدید، تحول رو توزیع تحول دارن انجام میشه، به قطعات کوچیک تقسیم بندی بکنید. فاز اول طوری انتخاب بکنید که تو کمتر از مثلا 1.5 ماه نتیجه ملموس و قابل اندازه‌گیری داشته باشین. این پیروزی سریع اعتماد به نفس تیم‌های مقاوم رو افزایش میده و شک و تردیدها رو هم از بین میبره. بحث بعدی بحث حمایت و آموزش مستمره. تغییر همیشه با کاهش موقت بهره‌وری همراهه. به جای سرزنش تیم‌ها ازشون بیاد حمایت بکنید. بودجه آموزش‌های مهارت‌های نرم که من توی ویدیوهای قبلی باهاتون صحبت کردم رو بیاد افزایش بدید. تیم‌های شما باید بدونن که در صورت اشتباه یا کاهش عملکرد موقت نه تنبیه بلکه حمایت میشن تا مهارت جدید رو یاد بگیرن. بحث پنجم بحث شناسایی قهرمانان این تغییره. توی هر سازمان افراد کمی وجود دارن که ذاتاً از تغییر استقبال میکنن. این افراد رو به عنوان سفیرای تغییر توی بخش‌های مختلف بیاد شناسایی بکنید که اونها میتونن بهترین متقاعد کننده ها باشن، چون پیام رو به زبان خود تیم ها و به صورت اثبات اجتماعی میان انتقالشون میدن و منتقل میکنن. این افراد میتونن شکاف اعتماد بین رهبری و تیم های اجرایی رو برای شما پر کنن. شما به عنوان یک رهبر یادتون باشه که مقاومت در برابر تغییر یک بیماری نیست، این یه نشونه است. نشونه‌ای که میگه شما باید ارتباطات، شفافیت و فرایند درگیرسازی خودتون رو بهبود بدید. با پذیرش ترسای تیم، درگیرسازی اونها تو فرایند طراحی و ارائه پیروزی‌های سریع میتونید این مقاومت رو بیاد مدیریت بکنید و فرهنگ نوآوری رو نهادینش کنید. به عنوان یه حرکتی که در انتهای این ویدیو ازتون میخوام انجام بدید، میخوام توی پروژه تحویل بعدیتون جلسه ابلاغ رو با جلسه شنیدن بیاد جایگزین بکنید. به تیم‌های کلیدی خودتون بگید ما میخوایم این تغییر رو مثلا ایجاد بکنیم. لطفاً 5 تا دلیل اصلی که فکر میکنید این کار توی بخش شما شکست میخوره رو به ما بگید. گوش دادن به همین دلایل نیمی از مسیر مدیریت مقاومتیه که شما میتونید به راحتی ازش عبور بکنید. ممنونم که این زمان رو برای ارتقای مهارت‌های رهبری و مدیریت تغییر خودتون صرف کردید. از همتون سپاسگزارم. برای همتون آرزوی شب و روز خیلی خوبی رو دارم. تا ویدیوی بعدی در محمود 20 با همتون خداحافظی میکنم. خدا یار و نگهدارتون باشه.